شکلی میشه. اینجا تراکمش بیشتر نشون میده. خب ببین در شرایط عادی که میبافیم و وقتی فشار میدیم میاد پایین، به این شکل تراکمش بیشتر میشه. آره الان اگه دیگه مثلا باید یکم حوصله داشته باشه که فوراً مثلا چیز نشه. ببین بازش هم بکنی حالت گندمی تقریبا ما بشه.